سلام دوستای عزیز، به یکی دیگه از برنامه‌های آشپزی با ویدا خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه سالاد شیرازی رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. مواد لازم: خیار 3 عدد، گوجه فرنگی 3 عدد، پیاز 1 عدد کوچک، نعنا خشک 1 قاشق چایخوری، آبقوره 2 قاشق غذاخوری و نمک 1 قاشق چایخوری. ابتدا خیارها، گوجه ها و پیاز رو به صورت نگینی ریز خرد میکنم. حالا همه مواد رو داخل یک کاسه ریخته و اونها رو با هم ترکیب میکنم. نمک، نعنا خشک و آبقوره رو اضافه میکنم. شما میتونید به جای آبقوره از آب لیموی تازه استفاده بکنید و برای طعم دهندگی بیشتر مقدار کمی فلفل سیاه هم به اون اضافه کنید. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. همچنین خوشحال میشم که ویدیوهای ما رو لایک کنید، به اشتراک بذارید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید.